مثل من آمدند روسیه 3 سال و 5 سال کار کردند. رفتند تاجیکستان، زن گرفتند. 1 ماه ایستادند و برگشتند. آمدند. فرمون دعوت تیرماهی به ارتش تاجیکستان 27 август امضا شد. برخی جوانهایی که بعد ختم دعوت بهاری به وطن برگشته بودند تازه ازدواج کردند، ولی با دعوت تیرماهی دوباره به روسیه می روند. 18 ایون تاجیکستان رفتم. 23 ایون ازدواج کردم. بعد زنگیری 44 روز ایستادم. از 23 ایون تا 5 август 44 روز می شود. اگر ابلاوا نمی شد تا زمستان می ایستادم. تا آخر دکبر تا январ می ایستادم. هرچند دعوت ماه‌های اکتبر نوامبر صورت می‌گیرد، نام‌نویسی جوانان از ماه август شروع می‌شود. کمیسی‌های دعوت به خدمت حربی در شهر و ناحیه‌ها بعد امضای فرمان کار را شروع می‌کنند. هر سال در دهه‌های ماه همین خیل می شود. در ماه август دیر 15 август پشت در را می گیرند. یا اینکه خدمت یا نامت را ثبت می‌کنند. من چند سال نبودم، جزئیاتش را نمی‌دانم. بچه‌های دهه میگن که همین خیل می‌کنند. امبودسمن گفت سال 2023 در ارتش تاجیکستان 40 سرباز جان داده است. یکم این مناسبت‌های غیر آیین‌آمیز، حالت‌های خودکشی یا به مرگ رسانیدن سربازان در وقت امن، یعنی اون جنگ نیست، حالت جنگی نیست و دیگر. دوم این شرایطی بوده باشی نه آنقدر خوب، چونکه وقتی که سرباز برمیگرده و نقل میکند، بسیاری سربازا وقتی که برمیگردن مثلا میگویند که من خدمت کردم، من به همه خانواده‌ام، دوست و رفیقانم، همسیفا، همکوسم، همسایه‌ها میگویم که نروند به خدمت. این عامل‌ها باعث شدند که مهاجران جوان تنها در موسم غیر دعوت به وطن آیند. بعضی جوان مردان همگی 1.5 تا 2 ماه نزد خانواده خود می‌ایستند. ابلاغ یا دعوت به خدمت حربی آنها را مجبور می‌کند که پیش از تمام شدن مبلغ دوباره به مهاجرت روند. رئیس 300 کس زیادتر بود. 70% زیادتر جوانان بودند. باقی مانده زنک و کودک. زیاده از 5 کس را میدانم که تابستان رفتند و ازدواج کردند، آمدند. بعضا وقت میگویند که ما همون غلامی که در روسیه هست، مهاجرتی که قریب که به غلامی برابر شده است، همون انتخاب میکنیم به جای آنکه در وطن ما خدمت کنیم، چون که دیگر علاج ما نیست. 12 ماه یا 24 ماه ما باید که عائله ما مبلغ گذاری کنیم، دستگیری کنیم. وزارت عدلیه گفت سال گذشته در تاجیکستان 76,000 عائله نو تشکیل شده است، ولی معلوم نیست شمار دامادهای مهاجر مهنتی چند است.